منم بیت المقدس خانه پاک. در این مسئله چهره بعضی از تکفیری های افراطی هم افشا شد. این هم لطف الله متعال سبحانه و تعالی است که چهره های اینها را هم افشا میکنه. چهره هایی که اینها در طول این مدت میگفتن که اینها نمیدانم علمای سو هستن، علمای درباری هستن، مجاهدین را بد میگن. منظورشان داعشی است. وقتی میگن مجاهدین هدفشان داعشی است. کدام کسی دیگر را اینا مراد ندارن، چون هر کسی دیگری غیر از اینها باشه، خواسته باشه در راه الله جهاد بکنه، اول باید بیه با اینها بیعت بکنه. با کی بیعت بکنه؟ با یک آدم مجهولی بیعت بکنه خلاصه، که تا مسلمان شمرده بشه، بعد از آن باز اجازه داره که جهاد بکنه. و الا اینکه اگر گفتی پشت چشمت ابروست، کافری و مرتدی، خلاص کارت تمامه. اینها در طول این مدت شما میبینید ساکت، و در این اواخر بعضی ها صداهایشان بلند شد در حتی به زبان عربی از جاهای مختلف، از این طرف و از آن طرف. چی میگه؟ میدانید حرفش چیه؟ حرفش اینه که حماس مرتد و کافره و صهیونیست ها هم که صهیونیستند. چی میشه؟ هیچ، ما خود را بیطرف میگیریم. خب اگر کسی دیگری در جنگی که با شما صورت بگیره، مثلا آمریکا خواسته باشه شما را بمباردمان بکنه، چی میشه؟ اگر خودش را بیطرف بگیره، منافق و کافر و مرتد و فلان و فلان و فلان. و شک و تردیدی در این نیست که جنگی که امروز در غزه هست، این جنگ در میان کفر و اسلامه. شما کودنها نمیفهمید، نوکران استخبارات هستید، برای شما اینطور میگن که این کار را بکن، مسلمانان را بکش، اما وقتی در مورد یهودیان میرسی نه، چون در برابرش مرتد، جاهل، حالا فرض کن که مرتد، اما 10,000 مسلمان تا حالا با بمباردمان های کوری که رژیم صهیونیستی میکنه از اطفال و زنان و مردان بیگناه را کشته. اونم ساکتی؟ اونم چیزی نمیگی؟ اونها همه هستند حماس؟ بشرمید، شرم کنید، حیا کنید، نوکران استخبارات. شماها جز این که راه را برای صهیونیستا باز کنید، جز این که راه را برای غربی ها باز کنید، در هر جا مجاهد سر بلند کنه که از طایفه شما نباشه، کافر، مرتد، مشرک، شما در ابتدا برمیخیزید و را میکشید. به الله متعال قسم، من از 7 اکتبر دوستان عزیز منتظر بودم نسبت به این مسئله که الله بکنه که اینها در این قضیه داخل نشن. چون اگر اینها داخل می شدن و سربازگیری می کردن، ابتداعا وقتی داخل غزه می شدن، اول مجاهدین و مردم را می کشتند و راه را کاملا برای صهیونیستا باز می کردن. این روششانه. در عراق هم این کار کردن، در سوریه هم این کار را کردن. هر کسی غیر از طائفه اینها کافر و مرتده، حتی که جهاد فی سبیل الله بکنه، حتی که در برابر صهیونیستا بیسته. متاسفانه شعور نیست، نه شعور دینی است، نه عقل، هیچی نیست. اگر ما به این نتیجه نرسیم که شما نوکران استخبارات هستید، پس کی میتوانه به این نتیجه برسه؟ حالا سربلند کردن که بله ما سکوت میکنیم، مرگ موش بخورید برایتان بهتره، بمیرید. جرأت ندارید بعضی از شماها در کشورهای غربی به خاطری که بادارانتان شما را اجازه نمیده که حرف بزنید، جرأت نمیکنید حرف بزنید، برایتان دلیل میپالید حماس مرتد کافر. خب حماس بالکل به تعبیر تو مرتد و کافر. این اطفال هم حماس هستند، زنان هم اینها حماسند. برو ببین که به سر غزه چی آوردند. آمده میگه حماس مرتدن، پس بنابراین ما ساکت میشیم. سبحان الله، سبحان الله. الله متعال چطور چهره های اینها را افشا میکنه و چطور اینها را برای همه میشناسانه که اینها نه مجاهدند، نه به فکر جهادند، نه به فکر بلند کردن پرچم اسلام هستند، بلکه گروه بدبخت و جاهلی هستند که دنیای غرب و دنیای کفر از اینها مانند عروسک استفاده میکنه.
از اینها مانند ربات استفاده میکنه و این را ما دیگه حالا به چشم سر میبینیم. دوستان گرانقدر، باورتان میشه 2 سال قبل وقتی که جنگ در میان مسلمانان در فلسطین و در میان این رژیم اشغالگر شد، من مطالبی رو در فیسبوک نوشته بودم. بعضا از اینها آمدن به جایی که صهیونیست‌ها را بکوبند من را کوبیدن. حتی از کل این مطالب عکس گرفتن، ویدیو جور کردن بر علیه من که چرا این حماس را مجاهدین گفته، در حالی که من نامی از حماس در اون زمان نگرفته بودم، فقط مجاهدین گفتم. بعداً جوابشان دادم که اینها متاسفانه خواسته یا ناخواسته از رژیم اشغالگر صهیونیستی دفاع میکنن. ببینید، چشم ما را یک بار روشن کنید، این حرف را از رویتان بردارید که شما مزدور نیستید، اجیر نیستید، نوکر استخبارات نیستید. یک بار به سمت همین اسرائیل یک چیزی پرتاب کنید که دل مسلمان ها خوش بشه. شما خب جز مسلمان کشی، مجاهد کشی کار دیگری ندارید که. علما را شما میکشید، دعوتگران را شما میکشید، هر کس که در همین فکرتان نباشه، در همین اندیشهتان نباشه میکشید. اما به یهودیان کار ندارید. چرا کار ندارید؟ از خود پرسیدید که چرا بزرگانتان به شماها خب ساکتید، باز بزرگانتان به شما فکر میدن. میگه چیزی نگو، ساکت باش، چون خودش هم ترسو هست، خودش هم در غرب زندگی میکنه. شماها ساکت باشید، چیزی نگویید، حرف نزنید، چون که حماس مرتد کافره. خب حماس مرتد و کافر، اطفال رو چی میگی؟ یعنی جنگ صهیونیست ها بر حقه؟ باشه که سرزمین مسلمان ها رو بگیرند، باشه که بگیرن، قتل عام بکنن، هیچ مشکلی نیست. لا حول ولا قوة الا بالله. متاسفانه دشمن طائفه مسلمان ها هستند، به یهود کار نداره، به صهیونیست کار نداره. که چرا باید کار داشته باشه؟ اصلا کاری نداره. دلش با اسکلش، هر کار دلش میخواه یهود بکنه، بیای سرزمین های اسلامی را بگیره، اطفال را بکشه، هر کاری که دلش میخواه انجام بده، اصلا اهمیت نداره، چون حماس مرتده و کافره. لا حول ولا قوة الا بالله. این کدام منطقه؟ این کدام عقله؟ کدام عقلانیت این؟ آیا زمان آن نرسیده که عقل و شعورتان را به کار بگیرید؟ آیا زمان آن نرسیده که به فکر خود بیفتید که چرا بزرگانتان به شما اجازه نمیدن که حتی از مسلمانان و خواهران و برادرانتان در برابر صهیونیست‌ها دفاع بکنید؟ زمان اون نرسیده اندکی فکر بکنید، اندکی بیاندیشید؟ والله زمان اون رسیده و الله متعال سبحانه و تعالی همه چیز را آشکار میسازه و در روز قیامت از شما پرسان خواهد کرد که عقل و شعورتان کجا بود؟ چرا از عقل و شعورتان استفاده نکردید؟ چرا از عقل و شعورتان استفاده نمی کنید؟ با همین منطق شما کل مسلمان ها را تکفیر کردید و می کنید، هر کس که اندکی مخالفت با شما داشته باشه. کسی دیگه میتونه بیه حالا برای تو بگی تو چرا دشمن جهاد هستی، دشمن مجاهدین هستی؟ با همین منطق شما را میتونه تکفیر بکنه، با منطق خودتان.